خب درود بر شما. برای تبدیل فایل اپرونوات به سالید، اگه اسکن به صورت کامل شده باشه، یعنی گپی توی اسکنتون وجود نداشته باشه، با سرعت میتونید این فایل رو به سالید تبدیل کنید. به این صورت که وارد ستینگ بشید و از قسمت ایمپورت جنرال رو روی STL بذارید و مش بادی رو 2 تیکش رو بزنید و اوکی کنید. در این صورت وقتی فایلتون رو فراخوان کنید، من یه فایل STL دارم، منتظریم که باز بشه. خب ببینید این فایل کاملا به صورت سالید شد. حالا یه ارور داره، ارورش هم برطرف شد. به همین صورت این فایل تبدیل به فایل سالید شد.